روز 20 بازسازی مشارکت های گسسته. خدا ما را به وسیله عیسی مسیح با خود مصالحه داده و خدمت مصالحه را به ما سپرده. دوم قرنتیان باب 5 آیه 18 قدیم. روابط همیشه ارزش برقراری و بازسازی را دارند. اونجایی که زندگی یعنی آموختن این که چگونه محبت کنیم، خدا میخواد که ما برای روابطمون با یکدیگر ارزش قائل باشیم و به عوض اینکه با اندکی رنجش، دلخوری و یا ناسازگاری روابطمون رو برهم بزنیم، بهتره که سخت تلاش کنیم که این روابط حفظ بشن. واقعیت اینه که خدا خدمت مصالحه و ترمیم روابط رو به ما بخشیده. به همین جهت قسمت قابل توجهی از عهد جدید به این تعلیم اختصاص یافته که چگونه با یکدیگر همزیستی مسالمت آمیز داشته باشیم. پولس رسول چنین میگوید: ای مسیحیان، آیا یکدیگر را تشویق و دلگرم میکنید؟ آیا اونقدر یکدیگر را دوست دارید که به هم کمک کنید؟ آیا احساس میکنید که ما همه برادریم و از یک روح برخورداریم؟ آیا دلسوز و همدرد هستیم؟ اگر این چنینه، یکدیگر را محبت نموده، قلباً با هم توافق داشته و هم دل و هم فکر باشید. پولس به ما آموخت که تمام تواناییمون را برای همزیستی با یکدیگر به کار گیریم. اراده خدا بر اینه که از اعضای خانواده‌اش از روی محبتی که به یکدیگه دارند شناخته بشند. بنابراین مشارکت‌های گسسته به منزله چیزی بیش از یک شهادت منفی در بین غیر ایمانداران نیست. و همین دلیلی که پولس از مشاهده اینکه اعضای کلیسای قرنتوس درگیر اختلاف و دستبندی و نزاع شده و حتی پای یکدیگر را به دادگاه نیز کشانیده بودند، این چنین ناراحت بود. او در نامه اولش به قرنتیان چنین می‌نویسد: من این را می‌گویم تا شما شرمنده شوید. آیا در میان شما یک نفر عاقل که بتونه اختلاف بین دو برادر رو رفع کنه وجود نداره؟ مشاهده این درد که در اون کلیسا دو نفر ایماندار بالغ وجود ندارند که بتونن پایانی صلح‌جویانه به این درگیری ببخشند، مایه تعجب پولس شده بود. در همان نامه چنین می‌نویسد: از شما درخواست می‌کنم که همه شما در آنچه می‌گویی توافق داشته باشید و دیگر بین شما اختلاف و نفاقی نباشد. اگر طالب برکت خدا در زندگیتون هستید و مایلید که به عنوان یکی از فرزندان خدا شناخته بشید، بیایید بیاموزیم که مصلح باشید. عیسی مسیح فرمود: خوش به حال آنان که برای برقراری صلح در میان مردم کوشش میکنند، زیرا ایشان فرزندان خدا نامیده خواهند شد. توجه داشته باشید که عیسی مسیح نگفت خوش به حال صلح دوستان، چرا که همه عاشق صلحند. همچنین اون نگو خوش به حال انسان‌های آروم، کسانی که هرگز و توسط هیچ چیز ناراحت نمیشن. عیسی مسیح فرمود خوش به حال آنانی که برای برقراری صلح کوشش میکنند، یعنی کسانی که فعالانه در جستجوی حل اختلافند. صلح آفرینان بسیار اندک و کم یابند، چرا که ایجاد صلح و آشتی کاریست بس مشکل. صلح‌جویی اصلا به معنای نادیده گرفتن کشمکش ها نیست. فرار از مشکلات بیان خیال پردازانه اینکه مشکلی وجود نداره و یا ترس از صحبت کردن پیرامون مشکلات در عمل نوعی بزدلیه. عیسی مسیح پادشاه صلح و سلامتی هرگز از اختلافات هراسان نبود. گاهی اوقات ضروریه که از ستیزه و کشمکش دوری کنیم. گاهی به ستیزه بپردازیم و گاهی نیز به حل اختلافات و ستیزه بپردازیم. به همین دلیلی که باید برای تداوم هدایت توسط روح القدس دعا کنیم. مفهوم غلط دیگه که از صلح‌جویی ممکنه استنباط بشه خفت و فرومایگیه. مسیح مایل نیست که شما همیشه تسلیم شده تحقیر بشید و یا اینکه اجازه بدید که دیگران در هر امری به شما برتری داشته باشند. او خود از کوتاه اومدن در خیلی از موارد خودداری کرد و موضع خود را در برابر شریر هرگز عوض نکرد. چگونه میتوان رابطه گسسته را بازسازی نمود؟ به عنوان ایمانداران، خدا خدمت مصالحه را به ما سپرده. 7 گام کتاب مقدسی برای خدمت مصالحه
و احیای مشارکت را به ترتیب زیر بررسی خواهیم کرد. 1. دعا کنید. با خدا صحبت کنید قبل از اینکه با شخص صحبت کنید. ابتدا مسئله را با خدا در میون بذارید. چنانچه برای حل مشکل و دلخوری قبل از اینکه به غیبت بپردازید دعا کنید. اغلب خواهید دید که یا خدا شما و یا دل شما رو و یا طرف مقابل رو عوض میکنه، حتی قبل از اینکه شما هیچ کار دیگه بکنید. اگه بیشتر دعا کنید خواهید دید که روابطتون با یکدیگه خیلی نرمتر خواهد شد. همانند داوود در مزامیر دعا را به عنوان تهویه عمومی استفاده نمایید. عصبانیت خود را برای خدا بازگو کنید، حتی فریاد بزنید. او هرگز از ابراز عصبانیت، دردها، تزلزل و یا سایر احساسات شما متعجب و یا مضطرب نمیشه. پس تمام احساساتتون رو صادقانه بهش بگید. ریشه اغلب کشمکش ها در نیازهای برآورده نشده است. نیازهایی که برخی از اونها فقط توسط خدا برآورده میشه. وقتی شما از افرادی همچون دوست، همسر، رئیس و یا اعضای خانوادتون انتظار داشته باشید که نیازهایی رو که فقط خدا برآورنده اونهاست برای شما برآورده نمایند، در واقع دارید مقدمات ناامیدی و تلخی در زندگیتون رو مهیا میکنید. هیچ کس جز خدا قادر نیست که تمام نیازهای شما رو برآورده کنه. یعقوب حواری متوجه شد که اغلب اختلافات به خاطر دعا نکردنه. علت جنگ و دعواهای شما چیست؟ در حسرت چیزی به سر میبرید که ندارید. علت اینکه آنچه میخواهید ندارید اینه که اون را از خدا درخواست نمیکنید. به عوض اینکه برای رفع نیازهامون به خدا بنگریم، به دیگران نگاه میکنیم تا به ما شادی ببخشند. و زمانی که ایشان نمیتونن چنین کنند، از دست ایشان عصبانی میشیم. خدا از ما میپرسه چرا ابتدا به نزد خودم نمیای؟ گام اول رو شما بردارید. مهم نیست که شما شاکی هستید یا متهم. خدا از شما انتظار داره که گام اول رو بردارید. منتظر طرف مقابلتون نمونید. به سراغ طرف مقابل برید. بازسازی مشارکت ها و روابط گسسته اونقدر مهمه که طبق فرمان عیسی مسیح از پرستش نیز واجب تره. اون اینگونه میگه: هرگاه هدیه خود را به قربانگاه یعنی مکان پرستش ببری و آنجا به خاطرت آید که برادرت بر تو حقی دارد، هدیه خود را پیش قربانگاه واگذار و رفته، اول با برادر خیش صلح نما و بعد آمده هدیه خود را بگذار. زمانی که میبینید مشارکت به هم خورده و ارتباطات برقرار نیست، بلافاصله کنفرانس صلح یا آشتی ترتیب بدید. این کار رو به تعویق نندازید، عذر و بهانه نیارید یا وعده سر خرمن ندید که وقتش که رسید این موضوع رو حل میکنم. فوراً ترتیب یک جلسه حضوری بدید. تنها اثر تأخیر در چنین مواردی اینه که رنجش موجود عمیق‌تر میشه و مشکل سخت‌تر حل میشه. با وجود مشکلات و اختلافات، زمان هیچ چیزو حل نمی‌کنه، بلکه باعث میشه که درد سریع‌تر رشد کنه. سریع عمل نمودن باعث کاهش صدمات روحی به شما نیز میشه. کتاب مقدس میفرماید که گناه شامل گناه اختلافات حل نشده مانع ارتباط ما با خدا میشه و نیز باعث میشه که دعاهای ما بدون پاسخ بمونه. به علاوه باعث اندوه نیز میشه. دوستان ایوب او یادآوری نمودند که زیرا قصه احمق را میکشد و حسد ابله را میمیراند. و چرا بی جهت عصبانی میشوی و به خود صدمه میزنی؟ موقعیت کنفرانس های صلح و جلسات آشتی کنان اغلب بسته به اینه که زمان و مکان درستی برای این چنین جلساتی انتخاب بشه. وقتی یکی از طرفین خسته است یا برای انجام کاری عجله داره و یا اینکه مشغول انجام کاریه، چنین جلساتی رو ترتیب ندید. بهترین زمان وقتی که هر دو طرف در بهترین شرایطشون هستن. 2. ابراز همدردی نمایید. تلاش کنید که از گوشهاتون بیشتر از زبانتون استفاده کنید. قبل از اینکه بتونید مشکلی رو حل کنید، لازمه که بتونید به درد دل مردم گوش بدید. پولس رسول می‌فرماید فقط به فکر خودتان نباشید، بلکه به کار و مسائل دیگران هم توجه کنید. عبارت مراقبت کردن و یا ملاحظه و توجه نمودن که در این آیه استفاده شده، معادل کلمه اسکوپوس در زبان یونانی است که کلمه‌ای است که واژه‌هایی همچون تلسکوپ و میکروسکوپ از اون گرفته شدند.
معنی دقیق این واژه یعنی دقیقا توجه کن. روی احساساتشون تمرکز کن، نه اتفاقی که افتاده. با ابراز همدردی و همراهی شروع کنید، نه با ارائه راه حل. از همون اول تلاش نکنید که افراد رو از مشکلی که دارن بیرون بیارید. خوب به حرفاشون گوش بدید و اجازه بدید تا خودشون رو خالی کنند، حتی اگر با تمام اونچه که میگن موافق نیستید. با این وجود با تکون دادن سر بهشون نشون ندید که متوجه منظورشون میشید. به یاد داشته باشید که همیشه احساسات الزاماً صحیح و یا منطقی نیستند، بلکه در واقع خشم و رنجیدگی باعث میشن که در نتیجه و عمل ابلهانه جلوه کنیم. داوود پیامبر چنین اقرار نمود: وقتی من به این حقیقت پی بردم از خود شرمنده شدم. من احمق و نادان بودم و نزد تو ای خدا مانند حیوان بیشعور رفتار کردم. ما نیز وقتی احساساتمون جریحه دار میشه گاهی مثل حیوان عمل میکنیم. در مقابل کتاب مقدس میفرماید عقل انسان خشم او را نگه میدارد و گذشتن از تقصیر جلال اوست. صبوری از حکمت ناشی میشه و حکمت در نتیجه گوش دادن به نظرات دیگران پدید میاد. کسی که گوش شنوا داره چنین میگه: برای نظرات شما احترام قائلم. روابطمان برای من مهمند و شما برای من از اهمیت خاصی برخوردارید. این کلیشه درستی به نظر میاد که برای مردم مهم نیست که ما چی میدونیم، چگونه فکر میکنیم، مگر اینکه اول بدونن که خودشون برای ما مهمن. برای بازسازی یک مشارکت وظیفه داریم این زحمت رو به خود بدیم که شک ها و نگرانی های دیگران رو نیز در نظر بگیریم. پس بهتره به فکر خوشنودی دیگران هم باشیم و فقط به خودمون فکر نکنیم. سعی کنیم کارهامون تأثیر خوبی بر دیگران بذاره تا ایمانشون به خدا تقویت بشه. وقتی که صبورانه خشم دیگران رو تحمل میکنیم، عملا از خودگذشتگی و فداکاری میکنیم، مخصوصا اگر این خشم بیمورد باشه. بهتره همیشه به یاد داشته باشید که عیسی مسیح در ارتباط با شما چنین عمل نموده. او متحمل ادعاهای بی اساس بسیار و خشم بی نهایت زیادی شده تا بتونه شما رو نجات بده. مسیح نیز خوشی خود را طالب نمی بود، بلکه همچنان که مکتوب است: ملامت‌های ملامت کنندگان تو بر من تاری گردید. 3. سهم خود را اعتراف کنید. اگر صادقان مشتاق بازسازی ارتباطی هستید، باید ابتدا به سهم اشتباه و یا گناهان خودتون در اون مورد اعتراف کنید. عیسی مسیح فرمود که این است راه اینکه مسائل و مشکلات رو واضح تر ببینید. اول آن چوب بزرگ رو از چشم خود بیرون بیاور، آنگاه درست خواهی دید که پر کاه رو از چشم برادرت بیرون درآوری. با توجه به اینکه همه ما نقطه های کور داریم که خودمون احتمالاً از اون بیخبریم، بهتره قبل از اینکه با شخصی که در مشکل هستیم ملاقات نماییم، از شخص دیگری بخوایم کمکمون کنه تا اشکالات و نقاط ضعف خود رو بشناسیم. همچنین در دعا از خدا بخواید که برای شما مکشوف کنه که نقش شما در این مشکل تا چه اندازه است. میتونید چنین دعا کنید: خدایا، آیا اشکال از منه؟ آیا من غیر واقع بین، بی عاطفه و یا بیش از اندازه حساس بودم؟ کلام خدا میفرماید اگر بگوییم که بی گناه هستیم، خود رو فریب میدیم. اعتراف ابزاری بسیار قدرتمند برای مصالحه و آشتیه. روش های ما برای حل مشکل عمدتاً خود باعث ایجاد مشکل بزرگتری در مقایسه با مشکل اصلی میشه. اگر شما فروتنانه اشتباهاتتون رو قبول کنید، این باعث میشه که خشم و عصبانیت طرف مقابل فرو نشیند و در واقع او رو خلع سلاح میکنه، چرا که معمولاً او انتظار داره شما از موضع دفاعی با مسئله برخورد کنید. شروع نکنید به عذر و بهونه آوردن و دلیل تراشی یا گناه رو به گردن کسی انداختن. خیلی صادقانه سهم خود رو در این درگیری بپذیرید. مسئولیت پذیر باشید و صادقانه تقاضای بخشش کنید. 4. مشکل رو هدف قرار بدید، نه طرف مقابل رو. اگر عادتتون اینه که شخص مقابل و احتمالاً خطاکار رو عوض کنید به جای اینکه مشکل رو حل کنید، موفق نخواهید شد. باید یکی از این دو را انتخاب کنید. کلام خدا چنین میگوید:
جواب ملایم خشم را فرو می نشاند، اما جواب تند آن را بر می انگیزاند. اگر دائم سخنانتون و موضوع را عوض کنید به هدف نخواهید رسید. بنابراین بهتره که سخنان را حکیمانه و با اندیشه به کار ببرید. یک جمله ساده به مراتب مؤثرتر از سخنان توأم با کنایه است. معمولا برای حل مشکل اینکه چه بگویم و چگونه بگوییم به یک اندازه مهمند. اگه به صورت تهاجمی جمله ای را بیان کنید، اون رو به حالت دفاعی خواهند شنید. خداوند به ما چنین می‌فرماید: دانا را از فهمش می‌شناسند و عالم را از سخنان دلنشینش. عیب‌جویی هیچگاه به مقصد نمی‌رسه. با سخنان تلخ نمی‌تونید